دومی مطلب در عبادات قلبی توحید در اخلاص است. اخلاص چی رو میگن؟ تخلیص القلب من كل شوب یکدر صفاءه. ببین علما چقدر زیبا اصطلاحات شرعی رو بر ما و شما تشریح میکنه. توحید در اخلاص چی هست؟ تخلیص القلب، که تو قلبت خالص کنی، پاک کنی، خلاصش کنی، من کل شوب، از هر شایبه، از هر گرد، از هر غبار، از هر مرداری که یکدر صفاءه، امو صفایی قلبت را مکدر و سیاه و خراب میسازه. باید قلبت از این چیزا خلاص کنی. اخلاص چی میشه؟ در عبادت توحیدی قلبی اخلاص توحیدی کدام یکیست؟ میگه ان یقصد المرء بعبادته وجه الله عز وجل. میگه ان یقصد المرء، ای که یک شخص قصد داشته باشه، نیت داشته باشه، به عبادته، به عبادتش، وجه الله عز وجل، رضایت الله سبحانه و تعالی را، که من این کار میکنم به خاطر الله. والوصول الى دار کرامته، من میخوایم که به دار کرامت الله برسم. این کار میکنم که الله از من راضی شوه و در دار کرامتش بر من جای نصیب بکنه، بحیث لا یعبد معه غیره، به شکلی باشه که بغیر از الله این شخص دیگر عبادت نکنه. الله متعال چی داریم دلیل ما از قرآن عظیم شان؟ الله متعال میگه که و ما امیرو، میگه امر کرده نشدن اهل کتاب و تمام کسایی که بالایشان کتابهای آسمانی میآیند، الا لیعبدوا الله مخلصین، مگر که الله را عبادت بکنه با اخلاص. اخلاص که 100% نیت تو رضایت الله باشه. اخلاص که نیت 100% رضایت الله باشه، 99.99 هم نباشه، 100% از عمل من این اخلاص میگن. مخلصین له الدین حنفاء و یقیم الصلاة و یؤت الزکاة و ذلک دین القیمه. پس این اخلاص هست. وقتی که اخلاص در عمل 100% بود، شرک اصغر و شرک اکبر کاملا نابود میشه، از بین میره. شرک قصور هم از بین میره، شرک قبور هم از بین میره. شرک قصور چیست و شرک قبور چی هست؟ مثلا یک قسم شرک هست، شرک بت‌ها هست، شرک اصنام میگن اینه. یک قسم شرک اوثان است، شرک قبرها هست که یک نفر به قبر رکوع میکنه، به قبر سجده میکنن، در قبر طواف میکنن. این هم شرک است و هم شرک اکبر است، یا هم شرک اکبر است. یک نفر به بت سجده میکنه، یک نفر به قبر سجده میکنه، یک نفر به بت طواف میکنه، یک نفر به قبر طواف میکنه. یک قسم دیگه بت‌های هست که او بت‌های سنگی را خود کلگی در کلکلش میزنه که بد است، اما چون او زور نداره، حرکت نداره، اما این بت‌های دیگی که جور هستن و زنده هستن و در قصرها شیشتن، در قبرها نیستن، مثل فرعون، هامان، شداد، نمرود، اینا در قصرها شیشته بودن. باز اینا بسیاری کسا هست که در شرک قبور بسیار جرأت داره، رد کرده میره، بد گفته میره، شرک است،
زشت است. اما وقتی که در شرک قصور آمد، باز چون صاحب قصر نفر داره، بادیگارد داره، زور داره، باز این ساکت است. من در یکی از کشورها رفتم، از یک دوست ما بود، یک عالم بسیار خوب بود. نفتم در این مملکت مشکل چی هست. باز اونجا گفت برای من این اصطلاح او گفت، من نمیفهمیدم. گفت که اینجا شرک قبور زیاد تبلیغ میشه و شرک قصور بیان نمیشه. شرک قبور گفت درباره قبرها و که فلانی قبر پرست است فلانی است، این خوب زیاد گفته میشه که شاگردا تا سر میفهمن که شرک قبور بسیار دیگه 100% گفته میشه. دی لیسانس هم هست، ماستری هم هست، دکترا هم هست. اما شرک قصور که شرک فرعون است، شرک هامان است، شرک شداد است، شرک نمرود است، شرک علمای درباری هست که اینا چی میکنن؟ که حلال حرام میسازن، حرام حلال میسازن. یا شرک قصر که کسی که در قصر شیشته که ای مثلا احکام صادر میکنه و قانون میسازه ضد شریعت الله، دی کس گپ نمیزنه. امروز از یکی از دوستای یک کلمه بسیار جالب دیگر خواندم. میگه در سابق وقتی که ما مالک ابن انس رضی الله عنه گفت که کل یؤخذ علیه و یرد علیه الا صاحب هذا القبر. میگه مالک ابن انس گفت که هر کس سخنش گرفته میشه و سرش رد میشه، الا صاحب هذا القبر، مگر صاحب از این قبر که رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی چون کلام رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، چون این وحی است سخنهای رسول الله صلی الله علیه و سلم، از صحابه، تابعین، تبع تابعین، دیگه علما سخنهایش گرفته هم میشه و رد هم میشه. از ابوبکر صدیق میتونه که بگه این سخنش ما گرفتم، یعنی سخنش میگفتن نه این سخن ما رد میکنیم. از عمر رضی الله عنه یک اجتهاد میکرد، رد میکردن. مالک ابن انس رضی الله عنه گفت که از هر کس دیگه کس ام یؤخذ عنه و یرد علیه، سخنش هم گرفته میشه و هم اجتهادش رد، الا صاحب هذا القبر، مگر صاحب از این قبر که رسول الله صلی الله علیه و سلم است. وقتی که سخن از زیرش شنیدی و حدیث صحیح است، سمعنا و اطعنا، چرا وحی از جانب الله است. امروز جالب شده میگه بعضی کسا هست این مقوله رو تبدیل کردن در عصر امروزی، میگه کل یؤخذ عنه و یرد علیه الا صاحب هذا القبر. قصر قبر قصر صاحب، میگه از هر کس گرفته میشه و بالایش رد میشه مگر صاحب این قصر. این کسی در قصر شیشته، این پادشاه هست، این رئیس جمهور است، این دیگه که هر چیز که گفت نه از این کلش گرفته میشه، سر از این صاحب قصر رد نمیشه. این هم مشهوری بسیار هم تو تعجب کردم، هم تو زیاد سرش فکر میکردم. پس اینال اگر انسان اخلاص داره به الله 100%، هم شرک قبر میگن، هم شرک قصر میگن. انسانی که اخلاص داره واقعا صادقانه، تمام انواع شرک است. مثلا ما میگیم چند قسم شرک است. یک وقتی در زندان بودیم دوستای عزیز، در زندان تواقیت، الله متعال قسم که ذلیلشان ساخت، ذلیلشان بسازه، اگر توفیق توبه داشته باشن توبه بکنن و اگر ندارن الله متعال اما ذلیل بسازشان. دیگه در اینجا ما حساب کردیم تقریبا اگر تو دانه حساب بکنی 70-80 قسم شرک هست. شرک مثلا در ذات الله هست، شرک در صفات الله هست، اگر هر صفت علیه حساب بگیریم. شرک در افعال الله هست، اگر هر فعل الله را حساب بگیریم تا شرک ها هستن. اگر در عبادات حساب کنیم، در عبادات قلبی مثلا 15-16 تا عبادات مثلا زبانی، عبادات مالی، عبادات تشریعی، این شرک ها را که کلش حساب بکنی، پس کی نجات پیدا میکنن؟ فمن کان یرجو لقاء ربه، الله متعال میگه که هر کسی که ملاقات رب خدا امیدوار است، فلیعمل عملا صالحا، اعمال صالحه بکنه، ولا یشرک بعبادت ربه احدا، در عبادت رب خود هیچ کسی را شریک نسازه.
چطور میتونیم که از شرک اصغر و شرک اکبر و شرک خفی، سه قسمت، یکی شرک اکبر است، یکی شرک اصغر است و یکی شرک خفی است. شرک اکبر شرک در ذات الله، شرک در صفات الله، شرک در افعال الله، شرک در شریعت الله، شرک در عبادت الله، شرک در نامهای الله. این شرک اکبر است. شرک اصغر مثلا مثال ها داره، بازی را شاید ما و شما میخوانیم. مهمترینش مثلا ریا هست و شرک خفی که بسیار کوچک است، مثل مرچک های زرد زرد. دبیب نرم رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته است دیگه از اون میگیم که اللهم انی اعوذ بک ان اشرک بک و انا اعلم و استغفرک لما لا اعلم. پس این حالا کی میتونه از شرک در عبادت الله خلاص شود؟ یعنی از شرک در عبادت الله کسی خلاص میشه که اخلاص داشته باشه. الله سبحانه و تعالی به اساس رحمت خود در قرآن عظیم شان برای ما و شما حتی شیطان و صلاح شیطان و راه نجات از شیطان از زبان خود شیطان بیان میکنه. الله سبحانه و تعالی برای ما و شما بیان میکنه که شیطان گفت که ما با اولادی آدم دشمن هستم، اما از این را میخوایم گمراه بسازم. از پیش رویشان میم، از پشت سر میم، از طرف راستش میم، از طرف چپش میم، از 4 جهت سر ازی حمله میکنم تا که ما چی کنم؟ گمراه بسازم. باز شیطان چی میگه؟ میگه الا عبادک منهم المخلصین، مگر بنده های مخلص تو را. در زبان عربی مخلص و مخلص با هم فرق میکنن. دوستایی که زبان عربی رو میفهمن، اخلص یخلص اخلاصا، اخلص اخلاص کرد، یخلص اخلاص میکنه، اخلاصا یعنی اخلاص کردن. فهو مخلص، اونو شخص مخلص است یعنی اخلاص کننده هست، و اونو شخص دیگه مخلصون. مخلص اسم فاعل است و مخلص اسم مفعول است. مخلص کسی است که خودش اخلاص میکنه. انسان که زیاد اخلاص میکنه و میکنه وقتی که به دربار الله مورد قبول واقع شوه باز این مخلص میشه. الله ایده چی میده؟ این صفت اخلاص نصیب ازی میکنه. شیطان گفت یا الله اونو بنده های تر ما گمراه کردن نمیتونم که واقعا 100% در زندگی خود مخلصانه به خاطر تو کار کردن و رضایت تو را حاصل کردن و تو بر از اینا این مقام مخلصین برش دادی. یوسف علیه السلام که الله متعال از زنا و از چیزا نجات بده، باز در اونجا آیت شریف میگه که ای از بنده های مخلص ما بود، من المخلصین. پس انسان باید اخلاص کنه، مخلص باشه که الله متعال ایره مخلص بسازه. و شیطان باز انسان با اخلاص باز گمراه کردن نمیده. در غیر از او اگر اخلاص نباشه، مصلحت و منفعت شخصی خود در هر کار در نظر بگیره، بسیاری وقتا میشه که یک نفر از یک شرک خود نجات میده، در شرک دیگه مبتلا میشه. از یک گناه خود خلاص میکنه، در گناه دیگه مبتلا میشه. و ضد اخلاص چی است؟ همیشه چی است؟ خب میشه یک انسان اخلاص داشته باشه، گناه کرده باشه، گناهگار باشه، توبه بکنه، به الله رجوع بکنه، لکن شرک خطرناک هست که در وجود انسان داخل میشه. شیطان مثل چی وارد شما دیده باشین؟ میگه شیطان مثل او واره هست. او چه قسم است که شما، من نمیفهم که شما در چیز است در افغانستان ما که بدیم مثلا در اگان جایی که زمین ها و ترا هست، بسیاری وقتا دند او جور میکنن که او بند استاد شود، گله میارن میپردن او که آمد اینجا دند میشه، بازه دند میشه که انسان
او بازی بکنه و دند او بگیره و مرغابی بترانه. لکن این دند که هست سابق از این چیز جور میشه، نه گل اینجا انداخته میشه. لکن او سعی میکنه او دیگه کوشش میکنه اگر یک جای به اندازه یک تار موی هم یک سوراخک پیدا بکنه، از اونجا داخل میشه، آیسته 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 همین راگه که کلان میسده کلان میسده و او جانب مقابل اگر فکرش نباشه او خزم تارک از خطرک جای یه چی کرد برآمد. یک وقت هم تو زیاد شده میره یک وقت فکر نمیشه که از اونمون جای این بسته دنده چی کرده چپه کرده کل عورت. شیطان هم این قسم است. در وجود انسان میبینه که در کجای از اخلاص نیست. مجردی که یک شخص گیر کرد که این دینی قسمت منفعت جو و مصلحت جو هست، ولی ما اینی که پناه میزنن که باز فلانی قاضی صاحب خفه میشه، فلانی رئیس جمهور خفه میشه، فلانی وزیر خفه میشه، فلانی جنرال خفه میشه، فلانی شخص خفه میشه، فلانی یوت میشه. پس اینجا شیطان بر خود راه پیدا میکنه که او این خلای از این خلا داخل میشه و بالاخره انسان در شرک و در کفر مبتلا میکنه. پس انسان بسیار زیاد کوشش بکنه که چی داشته باشه که خود اخلاص خود 100% بسازه که راه شیطان بند کنه. چه قسم اخلاص خود 100% بسازیم؟ امی که اخلاص چی هست؟ که من یک کار میکنم در او کار 100% نیت من رضایت الله باشه. شاید اگر من امی درس میتم، شاید مثلا بعضی اوقات تو شده که یک درس گفتیم یک کسی برای موال میته که استاد شما فلانی شاعره. یک وقت یک شاعر بود به نام مولانا جلال الدین بلخی. مولانا جلال الدین بلخی بعضی شعرها داره، خود زبان شعر شیرین است، خوش انسان. یک وقت شعرهایش ما میگرفتم حفظ میکردم تکرار میکردم. یک وقت کتاب دیدیم که ای به موسی علیه السلام قصه را کرده و سر موسی علیه السلام بسیار تهمت ها کرده که میشه بازور یک وقت سرش بحث بکنیم. من خیستم گفتم که امی انسان که هستی بیدین است، گمراه هست و یا تو امی عقیده کی داره، عقیدهش عقیده کفری هست. سر موسی علیه السلام عقیده حلول داره و سر موسی علیه السلام بسیار تهمت ها کرده و دروغا را گفته و بسیار توهین کرده. یک کسی برای من گفت والا استاد در فلانی ولایت دوستا گفتن که استاد بسیار مردم ها دوست داشتن، ولی اینه میگه که تو گفتی هزارها نفر از تو خفه شدن. خب این حال اینجا پیدا میشه که خب عالمه 1000 نفره، این 1000 نفر اگر حق قبول میکرد خب من گپ حق برش گفتم. اینا حق قبول ندارن، میگن نه مطابق مزاج ما گپ بزن باز ما تو را دوست داریم. پس اینجا اگر بنده مخلص هستیم خب خفه میشن دیگه، خفه شون. چرا؟ اگر مصلحت جویی کردیم اینجا در ریا و در شرک داخل شدیم و از همینجاست که شیطان سر چی میکنه؟ کار میکنه. پس اگر میخوایم که از دام شیطان نجات پیدا بکنیم، قلب خدا از چی جور بکنیم؟ قلب خدا تو جور بکنیم که 100% من یک کار به خاطر رضایت الله میکنم. از این خاطر مؤمنین واقعی صفاتشان الله چی میگه؟ که لا یخافون فی الله لومة لائم. همین مجاهدین فی سبیل الله که هستن اینا از ملامت کننده ها خوف ندارن، چون اینا قلبشان 100% به خاطر رضایت الله هست. از این خاطر سرش نام میمانن که تو تروریست هستی و تو مثلا افراطی هستی و تو مثلا جنایتکار هستی و تو به هزاران نام و هزاران القاب و هزاران چیزا میگن. لکن او کسی که مجاهد حقیقی فی سبیل الله هست، این اصطلاحات دشمنا هیچ سر از او تأثیر نمیکنه، هیچ تأثیر نمیکنه. لا یخافون فی الله لومة لائم. ای که مردم کی ملامتی میکنه؟ چون سر مجاهد پدرش گپ میزنه، برادر گپ میزنه، دوست گپ میزنه، مادر گپ میزنه. هر کس به شکل از اشکال شیطانای انسانی و جنی سر انسان حمله میکنه. اما الله متعال میگه که اون مؤمنین مجاهدین واقعی کدام مردم هستن که لا یخافون فی الله لومة لائم. چرا؟ به خاطر ازی وقتی که نیت تو مخلصانه بود، تو اخلاص داشتی که عمل تا 100% به خاطر رضایت الله میکردی، واسه از هیچ کسی از هیچ انتقادی
خفه نمیشی، بکن انتقاد. بعضی اوقات مثلا بسیاری انتقادا و دشنامه را انسان بشنوه، خلاص حتی اشک در چشم انسان جاری میشه. با وجود از هم خدا چی میکنه؟ میگه که الحمدلله که اینمی دشنامه ما به خاطر ازی شنیدم که ما توحید الله را بیان کردم و شرک رد کردم و کفر رد کردم و طغیان و طاغوت رد کردم، از این خاطر این حملات بالای من میشه. خب در حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و سلم است، میگه ثلاث لا یغلو علیهن قلب امرئ مسلم: اخلاص العمل لله و نصح لأئمة المسلمین و لزوم جماعتهم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه سه چیز است که در او غل و غش نمی گنجه، در او غلطی جای نمیگیره. اولش چی هست؟ قلب شخص مؤمن هست. اگر قلب واقعی یک شخص مؤمن باشه، در این قلب انسان مؤمن غل و غش نیست، با الله صادق است قلب انسان مؤمن واقعی. دوم چیز اخلاص عمل برای الله. وقتی که عمل میکنی در این عمل تو اخلاص 100% برای الله هست، در او غلغش و غلطی نیست. و سوم که است نصیحت برای امامای مسلمان و رهبرای مسلمانان و لزوم جماعت. بر رهبر اماما رهبرای مسلمان ها، یعنی کسی که مسلمان است و رهبر تو هست و به او بیعت کردی و او نواقض ایمان در وجودش نیست، مؤمن موحد است، اطاعت از الله و اطاعت از رسولش میکنه، دیگه وقتی که بر از او باز نصیحت میکنی، یا کدام وقتی در کدام مشکل صغایر یا کبایر مشکل داشت برش نصیحت میکنی و در جماعت مسلمان ها میباشی، جماعت مؤمنین موحدین میباشی. اما امروز بسیاری کسایی که در نیتشان غلطی هست، یک طاغوت برای ما و شما رهبر معرفی میکنه. این طاغوت فکر میگه رهبر ماست، لیدر ماست. وقتی که طاغوت اعمالش سعی میکنه که ضد شریعت الله، ضد دین الله هست، هر روز الله رسوایش میکنه. روز به روز میبینی که امروز میرقصه، امروز رقاصگری هست، امروز جشن بچه شیطان پرستا را رواج میکنه، امروز مثلا به حجابی رو ترویج میکنه، امروز زنا را رواج میکنه، امروز مثلا فسق و فجایع را، امروز شراب، روز به روز قوانین ساخته میره ضد شریعت الله. بازینی را هم بعضی کسایی که خودشان طاغوتای مطبوع هستند برای طاغوت مطاع جوانا را میگن که اطاعت از یعنی خیر. دوستای عزیز، اینجا گفته که نصیحت برای امام مسلمان ها، نه امام کافران، نه امامی که او مثلا قدرت گرفته دیگه این چی شده، این قدرت گرفته و بالای مسلمان ها قوانین ضد شریعت الله را تطبیق میکنه. خب اقوال سلف و علمای اسلام چی هست؟ علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگه العمل بلا اخلاص ولا اقتداء كالمسافر يملأ جرابه رملا يثقله ولا ينفعه. سبحان الله. یه پس کنیم چقدر قوی گپ است. علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگه عمل بدون اخلاص، عملی که در او اخلاص نباشه و عملی که در او اقتدا به رسول الله صلی الله علیه و سلم و متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم نباشه، میگه مثل چی وارست؟ میگه این مثل عمل مسافر هست که جراب خود از خاک پر میکنه، سفرش ثقیل میسازه و برش هیچ منفعت نمیکنه. چی قدر مثال قوی گفته. میگه شما دیدین که یک جای یک کس به سفر میره، جرابا داره، یه می جرابای خود خاک میگیره، جرابای خود از خاک پر میکنه، یا مو ظرفی که داره یا مو چیزی که داره، پشتاری که داره، ایره از خاک پر میکنه و روان است.
ثقیل است و سختی رو میبره یک وقت در منزل میرسه خاک اسی چی است؟ خاک خالی را آوردی چی میکنی؟ منفعت برش نمیرسانه. میگه وقتی که یک انسان عمل میکنه و دو چیز نباشه، یکی اخلاص و 100% به خاطر رضایت الله، دو متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم. بعضی کسا این دو نواقص، بعضی کسا مثلا یک عمل میکنه لکن اخلاص نداره، 100% به خاطر رضایت الله نیست، ریاکاری هست و خدا نشان دادن است، سختی ها را میبینه ولی هیچ فایده نمیکنه. بعضی کسای دیگه هست بسیار اعمال زیاد میکنن لکن به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم نمیکنن، به شکل بدعت میکنن. حالا شما سعی کنید، بعضی کسا هست مثلا به خاطر دین خودم میزنه تختای پشتشان، سعی کنم تو خون جریان داره. این چی فایده؟ آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم به می چیز امر کرده؟ صحابه تابعین تبع تابعین کار کردن؟ نه. خود تکه کردی، بسی بیفایده هست. پس عملی که قبول میشه که 100% اخلاص برای الله باشه در نیت ما که یا الله ما امی کار به خاطر است، لکن امی عمل خود از دل خود جور نمیکنم، به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنم. اگر رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که 33 بار سبحان الله بگو، 33 بار الحمدلله بگو، 34 بار الله اکبر بگو، من نه ایره کم میکنم نه زیاد میکنم. یکی از دوستای ما بود، یک روز در مجلس همراه ما شیشته بود، شروع کرد انتقاد سر من. خب ریش سفید بود، بزرگ بود، از مکه کلان بود، سنش بسیار بلند بود، من برش احترام میکردم ولی اعتراض شروع کرد. گفت که من پیش یک کس رفتم، یک مرشد است، یک پیر است، یکی از برای من گفت که تو اینمی سبحان الله را اینمی ذکر 300 مرتبه بود. گفتم خود ذکر رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما و شما اذکار بیان کرده و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى، وحی است از جانب الله. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفته؟ گفتم رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا اذکار تو چه وقت بعد از نماز ذکر میکنید؟ بعد از ظهر رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله یا 33 بار الله اکبر که تکمیلش لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدیر میگه، یا 34 بار الله اکبر میگه. و دیگه اذکار صباح هست، اذکار مسا هست. در اذکار صبح و شام مثلا گفته که 100 مرتبه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وله كل شيء قدیر. خب 100 مرتبه گفته اگه کسی یاد میگه شما 100 مرتبه بیان شده. اذکار صبح هست، اذکار مسا هست، بعد از نماز ذکر میکنید، در وقت خواب. این 300 از کجا کردی؟ چرا؟ ذکر بد چیز است؟ نه، ذکر بد چیز نیست، ذکر خوب چیز است. لکن در عبادت، نوعیت عبادت، کیفیت عبادت، زمان عبادت، مکان عبادت، کمیت عبادت، تعدادش، کلش رسول الله صلی الله علیه و سلم با وحی از جانب الله خبر داده. نه حالا 300 دفعه ما بگویم ذکر بد چیز است. حالا چرا عدد زیر مثلا از او عددی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در احادیث آمده، چرا این شخص همین عدد زیاد میکنه بالای تو که توی مثل فرض واره هر روز همین 300 مرتبه باید دیره بکنی؟ همین تعیین عدد از جانب ازی اینی مشکل داره. نه حالا من 300 مرتبه میگم، من 33 بار سبحان الله نمیگم، 333 بار سبحان الله میگم. گفتم همین 333 بار که میگی چرا عبادت است؟ من گفتم چون به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، از این خاطر تو مخالفت کردی، در باب بدعت داخل میشی. ذکر بد است؟ خب چه قسم از گفتم مثلا نماز صبح چند رکعت است؟ 2 رکعت است. خلاص سر صبح 2 رکعت فرض است، نه 2 رکعت سنت. سر صبح یک شخص تو رو میگه، می شخص میگه که امین نماز صبح 10 رکعت بخوام.
میخونی 10 رکعت فرض صبح؟ نه 2 رکعت میخوان. چرا 10 رکعت نخواندی؟ نماز بد چیز است؟ او فکرش یه متوجه شد. گفتم خب 10 رکعت یک کس را میگه بخوان. وقتی که 10 رکعت 2 رکعت 10 رکعت خواندی بد است یا خوب است؟ نماز خوب است، لکن نماز فرض صبح که 2 رکعت از جانب الله و رسولش فرض گفته شده است، توی فرض میخیزی 10 رکعت میسازی، اینجا بد میشه، اینجا در بدعت داخل شدی و اقتدا به رسول الله صلی الله علیه و سلم نکردی. ان کنتم تحبون الله فاتبعونی. پس چی فرق است بین نماز و بین ذکر؟ این هم عبادت است، این هم عبادت است. پس در عبادت اندازش کل چیزش بر ما در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است. ایناله علامه ابن قیم جوزی رحمه الله بسیار عالم بزرگ در عقیده توحید، باور بکنید سخنای از این کلش اما تو قلب انسان جای میگیرن و ببینن که چقدر قاعده بزرگ برای ما شما بیان میکنه که العمل بلا اخلاص ولا اقتدا. میگه عمل که 2 چیز کمبود داشت، اخلاص و اقتدار، کالمسافر یملأ جرابه رملا، مثل مسافری که عمو جراب خدا یا خلطه خدا یا چیز کمرایش از او از ریگ پر میکنه، از خاک پر میکنه، رمل ریگ میگن. این حال میگه از این پر میکنه، یثقله، بار از این ثقیل میسازه، ولا ینفعه، برش هیچ منفعت نمیرسانه. چقدر گپ قبیح هست. مکحول رحمه الله میگه هرگاه بنده 40 شبانه روز اخلاص نماید، چشمه های حکمت در قلب و زبانش ظهور میکنه. 40 شبانه روز میگه تو اخلاص داشته باشی، کل کار 100% به خاطر رضایت الله هست. پرسان مریض میرم به خاطر رضایت الله، فلانی دوست ملاقات میکنم به خاطر رضایت الله، فلانی را دوست خود اختیار کردیم به خاطر رضایت الله، فلانی دشمن ما هست به خاطر رضایت الله، فلانی پول ما برای فلانی فقیر میتونم به خاطر رضایت الله، این غذا را اختیار میکنم به خاطر رضایت الله، کت فامیلم اینی قسم رابطه دارم به خاطر رضایت الله. 40 شبانه روز میگه اگر شما به خاطر رضایت الله اخلاص بکنین، در قلب و زبانتان حکمت الله جاری میشه. واقعا زبانتان با زبان حکیمانه باشه و قلبتان به حکمت می باشه. گپ میزنین، گپتان در قلب ها، گپی که از قلب بره در قلب داخل میشه و بسیار مؤثر می باشه. علامه ابو سلیمان دارانی رحمه الله میگه وقتی بنده اخلاص نماید، وسوسه ها و ریا از وی قطع میشه. اگر اخلاص 100% به الله داشتی، وسوسه هایی که شیطان در قلب تو میپرته و ریاهایی را که شیطان در قلب داخل میکنه، میگه اینا کلشان اینا از بین میره. ببینید علمای بزرگ، ما شما مکلفیت ما است که گپای آیات قرآن، احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و سخنای علمای اسلام از صحابه، تابعین، تبع تابعین، همین قسم سخنایشون رو بشنویم. گپایی که اینا میزنن بسیار با ارزش است، چرا فهم بسیار خوبی دارن. یوسف ابن حسین رحمه الله میگه معززترین چیز در دنیا اخلاص است. میگه با عزتترین چیز در دنیا اخلاص است. قلبت 100% به خاطر رضایت الله باشه، هر کار چه عزت تو رو بالا میبره. بسیار در دوری ریا سعی و کوشش نمودم، ولی به رنگ دیگر میآید. میگه من زیاد کوشش کردم که در کارایم ریا نباشه، به شکل از اشکال داخل میشه، به شکل از اشکال. میگه هرقدر کوشش میکنم که اخلاص باشه، ریا درش نباشه، باز ببینی که یک دفعه یک کس می توصیف میکنه، یک کس می از کتاب توصیف میکنه، یک کسی می از درس توصیف میکنه، یک کسی می از قواعد توصیف میکنه، یک کسی از عبادت توصیف میکنه، یک دفعه ریا داخل میشه. پس انسان کوشش بکنه که 100% اینجا
خدا چی بسازه؟ مخلص بسازه. الله متعال ما و شما را در جمله بنده های مخلصش بگردانه، چون اخلاص بسیار بر یک انسان مسلمان بسیار ارزش داره و بسیار مهم است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.